یلدا واژه‌ای است با تبار سامی که احتمالاً ریشه‌ای سریانی داره و معنای اون زاده شدنه. پس شب یلدا یعنی شب زایش. اما در این شب طولانی چه کسی زاده شده؟ با مرور منابع باستانی مشخص میشه که یلدا شب تولد ایزد مهره. اما شگفت‌انگیز اون که مهر ایزد روشنایی بوده و جلوه بیرونی اون خورشیده. پس چطور ممکنه خورشید در طولانی ترین و ظلمانی ترین شب سال متولد بشه؟ برای پی بردن به منطق این روایت ابتدا باید کمی درباره ایزد مهر بدونیم. مهر ایزد عشق و پیمانه. اون از پیمان در برابر دروغ که همون پیمان شکنی دفاع میکنه. همونطور که خورشید با تابیدن نور سایه و شب رو از بین میبره، ایزد مهر هم سیاهی دروغ رو با روشنایی حقیقت مغلوب میکنه. پس به تعبیری مهر همون حقیقته که با نور خودش دروغ رو برملا میکنه. به همین دلیله که در گذشته مردم مهر رو گواه میگرفتن تا پیمانشون رو نگهبانی کرده و پیمان شکنان رو مجازات کنند. و از همین رو مهر مانند ایزدی جنگاور تصویر می شده. اما برخلاف انتظار تولد مهر به جای تابستان در اوایل زمستانه. چرا که ایرانیان عقیده داشتند خورشید هر شب میمیره و دوباره در روز بعد متولد میشه و در چرخه‌های فصلی هم در زمستان بیرمق شده و در نوروز دوباره احیا میشه. و چون این چرخه روشنایی و تاریکی رو به مانند نبردی میان نور و ظلمت تعبیر می‌کردند، فرض گرفتند که مهر در تاریک‌ترین شب سال، یعنی زمانی که ظلمات بر همه جا حاکمه، زاده میشه تا با تاریکی بجنگه و بر اون غلبه کنه. به همین دلیل بعد از شب یلدا مدام روزها طولانی و شبها کوتاه‌تر میشه تا اینکه در نوروز شب و روز برابر شده و مهر پیروز میشه. فلسفه شب یلدا این قصه زیباست. از شیر گاوکش نقش بربسته بر تخت جمشید که تصویری نمادین از نبرده تا انار سر سفره یلدا که نماد آناهیتا، مادر مهر و ایزد باروریه، این داستان و نماد پردازی های اون رو در سراسر تاریخ و جغرافیای ایران زمین مشاهده می‌کنیم. این روایت که تمدن ایران رو برای مدتی طولانی زنده نگه داشته، قصه عشق و پیمان میان آدمیانه. پیوندی که با اراده و مهر بسته میشه و شکستنش دروغ و برپا بودنش حقیقت ایجاد میکنه. اما ما از این اسطوره چی می‌آموزیم؟ تصور کنید برای ایرانیان که مدام مورد حمله و تاخت و تاز اقوام بیرونی که بعضاً وحشی نیز بودند قرار می‌گرفتند، روایت تولد خورشید در تیره ترین شب سال چه دلالت‌های سیاسی و اخلاقی به همراه داره. به عنوان نمونه در تذکره‌های صوفیه می‌خونیم که بسیاری از عرفای بزرگ ابتدا راهزن و عیاش بودند و حادثه‌ای باعث تحول و رستگاری اونها شده. پس این تصویر که موجودی نیرومند از میان ظلمت متولد میشه، نه تنها برای ملتی که دچار زمستان شده، بلکه برای تک تک آدم‌هایی که به لحاظ اخلاقی در ظلمت هستند هم نوید بخشه. به این ترتیب اسطوره یلدا داستانی درباره امیده. پس ما ایرانیان چه به عنوان یک فرد و چه به عنوان مردمی که در یک حوزه تمدنی زندگی می‌کنیم، هرگاه آیینی چون یلدا و فلسفه وجودی اون رو زنده نگه داریم، میتونیم امیدوار باشیم که قادریم بر ظلمت و تاریکی پیروز بشیم و این امر جز به پیمان بستن با نور حقیقت میسر نمیشه.